دوستا و قومای گل سلام. اموتر شما در جریان هستین پاکستان در زیر روزه که است افغانستانی مهاجرین را از پاکستان برو بدرمونه زرد گفتوی زمانی است که منی از تمام زیاد توان که است آزرهی مونه و جیشی است که اگر اوغور از اینجی که است طرف افغانستان موره این طرف هم حکومت از ناسته او طرف هم حکومت از ناسته دیگه او طرف هم پوری حکومتی مشینری است که اونا را ویلکم کنه و بنار کس سیتل داون کنه لیکن آزره اگر از اینجا برو بدرم شه هم معاشی نقصان از ناسته اینایی که اینجا کاربار خو جور کدد مطلب خانه جور کدد برای خو دیگه د مهاجرت همیشه کاست از او خواسته لیکن علاوه از او هیومن کاست هم است او طرف که است حکومتی مشینری که است در خلاف آزره است برای ازنا خاص طور پر خطر جان ازنا زیاد است نه صرف حکومتی مشینری که طالبان در نه صرف اونا برای آزره ویلکمینگ نیه بلکه اونا که است میتونه باعث خطر جان شونه این خو پوری آزره خبر است دیگه زرد گفتو از منی هم خاطر موضوع از این ویدیو است چرا پاکستان فیصله گرفت که مطلب افغان مهاجرین را از چیزا که است برو بدر کنه از پاکستان برو بدر کنه چرا که از پیشنه 40 سال است که پاکستان که است میزبانی افغانستانی مهاجرین بوده و این حصه استراتژیک دپت پاکستان بوده حصه پالیسیش بوده خب او کدام واقعات و او چی سیچویشن شد که مطلب پالیسی پاکستان را واضح طور پر مجبور کرد که است از او عقب نشینی کنه از یک پالیسی که تقریبا یالی که است عمرش 40 ساله میشه دیگر عمرش هم قصد کنه است که عمرش عمر افغان مهاجرین است بعد از انقلابی که در افغانستان که است شده مطلب در 1979 که است ما در گپ شمیزم دیگر خو شما متر خبر هستین که در دورانی 1980 که است حکومت پاکستان که است در زبان جنرال اسلم بیگ که است بلکه را بعض مردم خیال نه که مطلب او که است خالق قضیه است لیکن در نظر از ما است که مطلب کانسپت از پیش بود لیکن او قصد زو میچورتی میرسه در دوران جنرال اسلم بیگ که مطلب ای که است بالکل باقاعده پارتی پالیسی میشه یعنی ویل دیفایند پارتی پالیسی میشه و او کسته ایسه استراتژیک دپت است هر کس که مطلب کم چون بیشم از درباره جغرافی پاکستان آگاهی داره اونا خبر است که دو صوبه پاکستان که مطلب در انډیا ټچ است سند پنجاب اردوش بالکل آوار زمینی آوار است زیاد منی ایریش کسته کوهستانی علاقه نی است دیگه همزو خاطر اگر متر که مطلب در ترمز ملیٹری والا که مطلب زیادتر جرمن که است استعمال کرده که مطلب تو یک مسیف اماونتی تانک که است استعمال یا مسیف اماونتی انفنتری فول د تیز رفتاری میخوای که است تو که بوری چیزا که است تو میتونه پاکستان را که است فول د قراری سند پنجاب را که است انډیا بیگر اگر فول طاقت فورس استعمال کنه یک مسیف فورس که استعمال کنه نه دیگه او ایریه پاکستان جغرافی پاکستان که مطلب موقعی در فوج که مطلب او کسته خود خوره ری گروپ کنه و از اینچ کسته کانتر اتیک کنه مطلب یک دفاعی پوزیشن مضبوط داره اون نوردن ایریه پاکستان است که مطلب خیبر پختونخوا است و کشمیر است و دیوم کسته طرف ساوت کسته بلوچستان است و کوهستانی علاقه بلوچستان است و یا اردو علاقه کسته در افغانستان کنکت است دیگه همزو خاطر منی کانسپت پاکستانی که است از لحاظ دفاعیش که است از این تربوت که مطلب چرک پاکستان که است بریک است و دراز است اسرائیل هم بالکل می سیچویشن داره و او غولنه حصه زو که مطلب اهمترین حصه زو است و او زمین آوار است همزو خاطر نام گفت که اگر گوروس انډیا حمله کنه و او حمله زو کامیاب باشه فوج پاکستان نه تنه اونا روگ بیتنه و سند پنجاب اگر گرفتش نه بس فوج کسته بوره طرف کوهستانی علاقه بوره و از اونچ کسته اگر حکومتی که مطلب منی افغانستان است مطلب د دو سیچویشن کسته یا که مطلب او یک حکومت باشه که مطلب زیر پاکستان هی ادارش نه یا که مطلب کم سے کم یک ایتر حکومت اونجا باشه که ورمو سیتلایت نیشن بگه سیتلایت استیت بگی که مطلب او کسته همونطور که مطلب سیتلایت گرد زمین کسته چکر مخوره دیگه او کسته او استیت هم کسته تمام پالیسیاشی تمام چیزایش کسته د گرد پاکستان کسته چکر بخوره و در زو صورت اگر ایتر سیچویشن باشه او تر حکومت اونجا باشه بس اگر فوج اونجا بوره اونا کسته ریزیست نمونه مطلب اونا کسته ویلکمینگ والا باشه تاکه اونا اونجا بیتنه بوره از اونجا ری گروپ کنه دوباره کسته کانتر اتیک کنه کسته و دوباره زمینه کسته بگیره مطلب ایر کسته مگه استراتژیک دپتی کانسپت از نه کسته در 1980 بود هم دو خاطر حکومت پاکستان کسته میشه تلاش کرد
تلاش کرد که مطلب که است قد مهاجرین خوب رفتار داشته باشه، مهاجرین رو که است ویلکامینگ کنه، سر باردر وشنن شما چای که تورخم است، مطلب چای که چمن است، اردوش ویزا نیه، پاسپورت نیه، کس چک نمونه، مهاجران ماه مور تمام روز که است افغان ترانزیت ترید شما خبر هستین که ترید که ماه از پوری دنیا سامان برای افغانستان که ماه بغیر ټیکس موره، اینا تمام پارت از او پالیسی بود که مطلب اینا را چرکی و رئیسی استراتژیک دیپت خو که خیال میکرد. دیگه همزو خاطر اینا از تمام اول اینوستمنت شما شما تمامش خبرن هیستری را که اول بله مجاهدین کد اینوستمنت کد، لیکن وقتی که مجاهدین پراجکت ناکام شد اونا مثلا کست بله کابل که ټوک اوور کد یه نامونیخ کست جنگ کد مجاهدین سم نماد بزونج که سیویل وار شد، خو سیویل وار کست که موشه مزوخ کست اونج پاکستان استراتژیک دیت شی مطلب ریالایز نمیشه، متریالایز نمیشه، خاطر از اینکه اونج جنگ شد اونج سیویل وار باشه خو نه نمیتونه اونج کست عقب نشینی کنه، اونج بار ری گروپ کنه در صورت حمله انډیا کست همزه خاطر نه یک فورس میخواست که اونج کست او دامیننت شونه مجاهدین کرش کنه، بالکل یک فورس باشه. همزه خاطر نه طالبان ون پروژکت شد دیگه، طالبان ون خو آمد مطلب تا یک حد را مطلب حساب کو که پاکستان کامیاب شد در دوران 1994 تا 2001 رکست مو گپ شمیزنی، لیکن مسئله این شد که از بعد باقیش هم هیستری است شما خبر هستین که از اونجا دهشتگردی ها که شروع شد که اون قصه 9/11 شد و دوباره که اونجا یک حکومت آمد که مطلب او برای پاکستان که ویلکامینگ نبود دیگه. همزو خاطر پاکستان که دوباره کانسپت استراتژیک دیت شی برای طالبان تو مطلب اینا که تلاش کردن، لیکن در این دوران که چرکه مطلب پاکستان که همکاریا کرده بود قد امریکا که در خلاف طالبانی ون پارتش که دیگه مزونج که مطلب تی تی پی شروع شده شما تمامش قصه شما خبر هستین دیگه. مطلب اینی کانسپت تی تی پی که مطلب از 2014 یکی شروع شد که امروز مو که 2023 است، مطلب تا پاکستان یه امید داشت که مطلب وقتی که طالبان توش نه مطلب یه حکومت افغانستان پیشنهاد بود که مطلب پیکینگ امریکا داشت، وقتی که پس شونه طالبان تو که با دیگه نمیتونه چیزارم که بگیره طالبان. هم خاطر پاکستان صبر میکرد دیگه تا این مطلب شما خبر هستین تا 2021 را، لیکن از بعدم که یعنی مطلب طالبان توم که ما تحریک طالبان نه صرف روگ نشد اما در که شما تمام شما خبر هستین بلکه او خواست خود اکسپیند کرد، مطلب از شمالی علاقه پاکستان در جنوبی علاقه پاکستان شما من بلوچستان هم خبرن که در اینجا بزونای کرتا در زیحد رفتن که مطلب قد بلوچا هم که است خاص طور پر اونایی که مطلب چیزا میخواه آزادی میخواه و کم مذهبی رجحانات در قزنا که است کمباین که است کدن درو که است یک جایکی مشه مطلبی که است درو پیلا مشه. پس ورال که است گرمی پورا پیکچر که است موتوخ کنی او تصوری که مطلب اینا در 1980 داشت که مطلب برای پاکستان از سیکیوریتیش از لحاظ دفاعی لحاظ یک دن استراتژیک دیپت جور کنه افغانستان را در خلاف انډیا که است مطلب خود مطلب یک روم بریخ جور کنه، یک علاقه که است داشته باشه در فارسی مونږ یک عقبه دفاعی که است بریخ داشته باشه که اگر پس چیزا شد اونجا بیتنه بوره دیگه مو امروز میگن که مطلب او کانسپت بالکل بعد از تقریبا 10 سال که مطلب 2014 ما هم ترکی گفتم مطلب تا تی تی پی که شروع شد تا امروز که است دیگه پاکستان تقریبا از او که است در این نتیجه رسته که مطلب درو کارگر نیست، چرا مطلب 3 تجربه که است کافی است برای چیزا که است مجاهدین والا طالبان 1 یعنی طالبان 2 آر سی از کانسپت یمونه که او استراتژیک دیپت والا کانسپت که پاکستانی داشت که قضیه اینوستمنت کرده، قصد تلاش کردن، قصد کوشش کردن او متریالایز که است درو نموشه و این کانسپت که است قابل عمل نیست. یک اینی کلانترین وجه است که میخوای برو بدر کن، لیکن علاوه از او که است 2 وجه دیگه هم داره که مطلب از یک دنی از او که است از تمام که است اهم است. دوم وجهش است که شما خبرن که دمی کانسپت عمران خان مطلب فنومنن عمران خان که است حصه استراتژیک دیپت است. ما خودم زی تصور که است پالیسی عمران خان میگم چرا که پالیسی عمران خان خودی حکومت تمامی خبره دیگه البته تمام روش شما بله تی وی که است گوش منین تنی که مطلب ما در گوش چیز کلیم منم تمامی جرنالیست های پاکستان تقریبا میرم که عمران خان که است پروژکت استابلیشمنت بود مطلب تا پروژکت فوجی بود که است نه دیگه مقصدی بود که عمران خان خود او گوی دیگه نه که است اینجی الیت لیکن منه الیتی پنجابی که است بس که است چیز داشتن
مطلب اینفلوئنس داشت دیگه، مطلب چرا که یک پاپولر آدم بود، مطلب یک سلبریتی بود و دیگه امزو خاطر کسته دیگه مطلب یک شخص بود که قابل قبول بود هم برای پنجابی ها کسته هم کسته برای افغانا دیگه امزو خاطر کسته مطلب استیبلیشمنت خو عمران خان را جور کرد لیکن منی زو کسته چیکار شد که افغان را کسته مطلب چیزا پیش ازی که مطلب مایی گپ خور بگم ما میخوایم من یک مطلب اشاره دیگه مگم از پیش ما گفتم لیکن به نظر از ما کسته ورد ریپیتینگ است مطلب که مطلب انگلیسی هم وی است که در دوران عمران خان اگر اونایی که دیات باشه اونایی که فالو مونه وینجی یک تایپ کانورسیشن کسته شروع شد ما مطلب زبان یک شیعه کسته مایره شنید مطلب شیعه پنجابی کسته که نام گفت مطلب باید الیتی پنجابی کسته قد الیتی افغان کسته نام منیخ آرسی کنه و تاکي مطلب اینجا یک نو قوم جوړ شنه که اون پنجابی باشه نه غو باشه بلکه یک میکسچر باشه و این صرف در بنی پاکستانی کافی حد شده مطلب در بنی پنجاب الیت گروپ کسته پنجابی افغانا کسته منی خو کافی آرسیا کدن لیکن این نام گورو ایکسپیند کنی کسته ورمو ده افغانستان هم ببری لیکن منی زی ترسته کی دیگه شما این کانسپت شنده نه که مگه مطلب ما خبر نیم که بس کی است لیکن ما شندوم دیگه ما دیاد نمونده است کی مونده لیکن د ذهن ما مطلب بعض چیزا آدم دیاد آدم موم مطلب بس خاطر زی که مطلب تو ریلیت میتونه اسوسییت میتونه قد واقعیت کسته این گبی است معلوم نیه دیگه آتر شکیه گفتنی والا شکی است دیگه اون مطلب قوم ها کسته میتونه لباس چی بدلیش نه خب میتونه زبان چی بدلیش نه میتونه خوراک چی بدلیش نه میتونه رسم و رواج چی بدلیش نه لیکن خویشی عادت شکسته زیادتر بدلی نمیشه دیگه شما خبر استن آزره قد او زیاد تاوال شده خبر استن ما اگر مطلب زیاد غور تاوال که منم شاید مردوار تا فیلینگش نکیار مو کم اینجی ریسیست است یا تا مو کانسپت بد قسمتی است که مو شکاری بعضی چیزا موشی از آزره مطلب یک واقعیتای تلخ است که مطلب مو خود از بس که روی دروش مو مجبوری باید کس گفته بوری ریمایند کده بوری و او چیز رو مو بار بار میگن که رینفورس نه کانسپت کسته ما نمیخوایم که مطلب دیمونایز کنه مطلب یک قوم دیگر لیکن بد قسمتی است که حقایق میدانی است که صرف قد آزره نیست مطلب او قدر کس که روی دروش نمی کار کرده قد آزره باشه چای که قد بلوچ باشه نه قد پنجابی هم کسته یمونه نه کسته مطلب اونا اپورتونیستیک است کو مطلب اگر گوش رو ویلکم کی کت مطلب ور کسته کم چیزان کوشش نه ور کسته ادوانتیج بگیره اینجام کسته نه عمران خان رو وردت مطلب ایسی پارتی استراتژیک دیت که مطلب باندینگ منی او پنجابی رقم استرانگ کنه لیکن عمران خان کسته افغانا دیگه اورد منی پنجاب و منی حکومت کسته کانسپتی قبضه والا کسته گرفته والا کسته دیگه بریز نه کسته دم برایز نه تمام چیزی و چیز که مطلب استعداد خو فوج است چر که مطلب منی فوج هر قوم است و اون طبق رول و چیزی کسته میچله همزی خاطر نه کوشش کرد که فوج رو کسته کمزور کنه از درون کسته مو تر نگفت خو علم حکومت افغانستان گرفته بیا کسته حکومت پاکستان هم کسته زیاده ټیک اوور کنه بس اونو کانسپت افغان که مطلب کانی ذهنیت افغانیت کسته یعنی خوی افغانیت کسته عمران خان رو بیسیکلی نینج کسته اونا خراب کردن نه دیگه بس اونزو واقعیت کسته 99 مئی بعد کسته بزو فینومنالی تی تی پی خو مطلب اونایی است که مطلب منی مذهبی گروپ از ناسته خو یالی عمران خان ولا فینومنان کسته اینا منی شهری گروپ یا غو هم چیز داشت باز منی پنجابی هم کسته بود قسمتی کسته اغوا کدت دیگه مطلب منی زی کسته کانسپتی بود که مطلب طبقه خاننده طبقه کالج یونیورسیتی رفته بلکه طبقه حساب کنو که میدل کلاسی پاکستان کسته دیگه اورم کسته منیزو مهاجرین بسیار کران رول داشتن مهاجرینی که از افغانستان است او غور ما اینچ کسته در وقت شمیزنم دیگه او افغانام کسته بسیار کران رول داشت منی سپورت از سپورتری امریکا مطلب از برای استریت پاور کسته دیگه او بله حکومت کرد دباو انداخت کسته کټ سکیوریتی ریسک کسته برای پاکستان کسته جوړ کړ اینی دیگه فینومنان که اینا کسته درو مگیار مو میخواست استراتژیک دیت برای پاکستان کسته جور کنه لیکن این کسته درو برای مو خطره موشه سکیوریتی والا شرکت مو جور کردی اونایی که مذهبی گروپاش بود او دینوان تی تی پی کسته جور شد برای مو د خلاف ما این دفعه که مو مطلب دموکراتیک والا کسته میخواستی خانیندار بیری چیزار بیری دینوان فینومنالی عمران خان که اقتصاد پاکستان جور کنی یک کرتا ولتا شد این کسته بالکل یک کلان سکیوریتی ریسک کسته برای از این ملک کسته جور
جور شده. دا سیمنه عنصر که است و عنصر اقتصاد است. شما خبر هستین که امی پاکستان که مطلب پیسهش دیوالوش در رفته او مطلب صحیح است که مطلب غلط پالیسی خودی حکومت پاکستان است و ما نمیگم که است، لیکن منی از وقتی که مطلب دمنه دکلاین که شروع کرد چرا که از پیش که مطلب پیسه پاکستانی که ویلیو داشت دمنه افغانستان که است و غانا پیسه پاکستان گودی چوچه دلار کلدار که است چوچه دلار هم زو خاطر او که است غانا روپیه که است کلو استعمال میکرد، لیکن وقتی که میگن که مطلب درو روپیه که است دیوالو میشه بزنا که است روپیه سودا کدو و دلار که است کنورت کدو و دلار که است در افغانستان که است بردو که است شروع کرد. این اسمگلینگ دلار از پاکستان در افغانستان که است دیوالویشن روپیه که است و دیوالویشن ما گفتم که غلطی خود پاکستان است حکومت، لیکن رفتار زور تیز کدوش که است منیزو اسمگلینگ دلار که است از پاکستان در افغانستان که است امزو خاطر مگوت که چیزا که است او پیسه افغانی که است بهترین پرفارمنس ددنی والا که است کرنسی جور شده. خالی شما سوچ کن که مطلب افغانستان نه صنعت داره نه زراعت داره نه آبادی داره نه مارکت داره، کرنسی زود د کدام بنیاد که است درو جور میشه که بنیاد کرنسی زود که است دو سورس است. یک سورس که امدادی که مطلب در صورت دلار کش که است که مطلب امریکا درو میده د نام یو این که است طالبان را دیومش که است چیزا که است میده مطلب اسمگلینگ که افغانا که است دلار از منی پاکستان جمع کده اونجا برد دیگه امزو خاطر که است پیسه چیزا که است پیسه افغانستان که است پرفارمنس خوب بود از پاکستان که است دیوالویشن چی دیگه مطلب وقتی که پاکستانی مطلب تو کد ای مطلب مو بریزی استراتژیک دیپ ورده دی دو کلان گول داشت. یکش مطلب چیزا بود مطلب دفاعی والا بود که مطلب د مقابل انډیا کې عقبه دفاعی برخ جوړ کنه یا استراتژیک دیپ برخ جوړ کنه. دوم اقتصاد چې کنگرن کیس یک حکومت میره که مطلب یک سیتلایت استیت باشه یا مطلب بسیار زیاد فرندلی قد پاکستان که است باشه پس پاکستان اکسس قدم میتنه دزو چیزا که است در سنترال ایشین که است یا در چیزا که است در آسیای مرکزی و ملکایی که است که مثل ازبکستان و قرقیزستان و ترکمنستان و شما خبر نامای دیگه ملکا که است دیگه مطلب اینا خو دیگه مطلب میتونست کټه مارکیٹ رک مطلب پاکستان برایش اکسس کنه دیگه تو مطلب مجاهدین مادم اکسس نتونست طالبان ونه مادم اکسس نتونست طالبان تو مادم اکسس نداشت. اکسس چی که اقتصادی چیز که مطلب نال درو هم اقتصاد چی د خطره هم که است چیزش سکیوریتیش که است امزو خاطر که است در نظر از ما ناامیدی خو مطلب از دور مشرف مطلب اینا شروعات کوشش کرد که ملیټری اپریشن که نظریه زو که نشد آخری ټیم اینا کسته د سیمی خارتار جوړ کدو شروع شد. امی سیمی خارتار کی اینا د بلی بارډر افغانستان پاکستان بچاو کدو شروع شد او نو ټیم مطلب درو ير نشو میداد که مطلب استابلیشمنت پاکستان کسته دیست خوره از بلی استراتژیک دیپت والا کانسپت که بود دیست خوره استعمال کرده یال که افغان مهاجرین که درو میخوای برو بدر کنه ای کسته یک دیگه مرحله زور کسته درون نشو میده که مطلب لیکن ما اینج یک گفته از نکسته که چیزا بیدم در فارسی رو اختار میگه مطلب یا مطلب یک وارنینگ بگم مطلب شی نیست که مطلب پاکستان بالکل در نظر از ما که مطلب گیو اپ کده اون کانسپت بلکه مطلب کسته درو ای خارتارم که بچاو کد مطلب برای پروتکشن کده مطلب نال مهاجرین رم که برای خبردارنه لیکن استیل نکسته افغانستان را ایز چیزا کسته در نظر از ما توغنه مطلب که مطلب ایز تریت است برای شم تر که مطلب تهدید برای جوشته اینا درو کوشش کده مور که مطلب دونو دنوان فرصت کسته چیزا کن لیکن برای زوی کندیشنینگ میخوای فی الحال در زی صورت که مطلب استه در زی صورت که استه در نظر از ما افغانستان از استراتژیک دیپ درو کارونه و پاکستان استابلیشمنت ایر کسته ریالایز کده در نظر از ما نخواد ایج وقت مطلبی کسته میتریالایز شونه چرکی نفرت کسته د لیول د منی مردمی لیول کسته بسیار زیاد شده مطلب کسته اینم تقریبا 30-40 سال که منی زی شده منی افغانستان که جنگ و فساد که شده منی زو کسته کانسپت عمومی تصوری عمومی است که منی زی پاکستان کسته کلان دیست داره دیگه امزو خاطر نفرتی که اونجا جور شده در نظر از ما نخواد کسته بیتن پاکستان را اقتصادی فایده بیده یا فرمثال کسته و را ملیتری فایده بیده باقی خوخ مطلب انالیسیز از ما که مطلب
واقعی مطلب پالیسی سازای پاکستان چی سوشون ور که مو خبر نیست یا چطور میتونه مطلب تهدید ده دوباره منی فرصت تبدیل کنه آدمانی اپورتونیتی چطور تبدیل بنا مش دیگه ما خبر نیستم لیکن فی الحال در نظر زما کی استراتژیک depth temporarily at least for now گفتنس نه at least که کم سے کم برای فی الحال که استراتژیک depth که درو بله ونتیلیتر است درو آخری نفسه که درو میشه یا دوباره زنده میتونه یا نمیتونه وش که ما خبر نیستم امید نم که مطلب شما از این ویدیو گو چیز یاد کرده باشه اگر شما مطلب در نظر شما که مطلب انالیسیز از ما صحیح نیست چرا که انالیسیز میتونه غلط چنه یک انالیسیز دیگه بخورم خاص طور پر یک چیزی که مطلب منی جیوپالیتیکس است دیگه میتونه بسیار د تیزی که چیزا که بسیار د تیزی تبدیل شونه دیگه همزو خاطر اگر شما در نظر شما گو بهتر ایدیا دارین یا سوال دارین دمزی چیزا که شما میتونین دزما که برسنین سوال خوره یا گو بهتر تجزیه یا بهتر ایدیا دزما برسن ما خوشحال میشم تشکر دوستان